لحظه شکستن بغض و به خاطر ندارم، آره با دیر وقته، داره خوابم میگیره. خب خیلی بشه، میتونی همینجا بخوابی. نه جونی، اینجا خوابم نمیبره. من عادت کردم شبا پیش ننم بخوابم. آخه اون واسم لالایی میگه. اینکه چیزی نیست، منم میگم. فکر نکنم بتونی. ملاحتی که تو صدای ننمه، تو صدای هیچ الهه‌ای ندیدم. خیلی امتحان کردم. تو حالا نشد جای خوابم ببره. شنیده بودم خیلی زبلی، اما نه اینقدر. کارو تموم شده، لالایی رو بهانه کردی. اشتباه میکنی جون مادره، حقیقت استاد گفتن داخمه. میگم شمایل این عمده دکوراسیون اتاق به هم میریزه. دفعه دیگه یه تابلو سگ گروه استاد میارم بزر جای اینه بندست دور. با این حساب باید خیلی دوستم داشته باشی، چون داره حسودیت میشه. چه کنیم دیگه، خاطر خواهی. اب برنامه شاید خیلی ممنون جیانی بله، ما رفتیم. واکن، در رو واکن. صدای احمده، به خدا که بفاده تو اینجایی پدر همو در میاره. زود باش، زود باش، برو احمد دوسته تام هم باشن، برو خود تو خواهیم. باید حساب لشکر کسی کرده. زود باش، حالا وقت این حرفا. واکن تو در نشکستم. میگی کپسنو چه کار میخوای بکنی؟ بالاخره چی؟ این که نمیشه تو های کار کنی یا بدونی احمد لانتوری بخوره. امشب باید قضیه های یستره کردی شد. ایری؟ ایری ایری نکن بزن تو کاسته شی با ما نمیکنه. بش کنش. باشه. کاری داشتی با ما؟ Thank you.
خوشه که سلام کردین. ماشاءالله اون نزاکت. حتما این دفعه هم سر زنه. آره چه کنیم دیگه، داشت پیش میاد. من که دیگه دارم از دست تو یکی دق مرگ میشه. نه کسا چهار پنج نفر بودن. فکر خودت کنیستی سرتو بخوره. اقلا فکر اون مادر بیچارت باش. میتونستم حسابشونه برسم، ولی فکر پدر مادرشونه کردم. یه شب از بیمارستان زنگ میزنن، یه شب از کلانتری، یه پام تو درمونگاست، یه پام تو دادگستری. آخرش هم میترسم خبرتو از سرطانه باسم بیارم. یعنی تقدیر خودشون هم نیست، دوره دوره نامردی داشت. الله اکبر. آخه پسر تو کی میخوای سر به را بشی؟ ولکنشون نیستن داشت، میدونم کی تیرشون کرده. گوش کن ببین چی میگم. آخه اگه جوونیه که منم داشتم، اگه زندگیه که منم کردم، اون وقتی که من شهر بودم تو آب نبا چوبی دستت بود. یه روز نمیشد دعوا نکنم، یه شب نمیشد سالم برم خونه. اگه تو میرخصی من میرخصوندم، اگه تو افزار میکشی من جفتک مینداختم. اما آخرش چی؟ حالا که دوربرم رو نگاه میکنم، جز این کارخونهی که ارث بابای خدا بیا مرسونه دیگه چی دارم؟ هر کره خر دیگه هم جای من بود میشد صاحبش. اما خودم چی؟ نه زنی نه زندگی. دلم خوشه که بهم میگن کریم آقا. کریم آقا. با همه بروبیام به همون خدا تو یکی موندم. حالا مثلا که چی؟ آخه با چه زبون و لحجه باز با تو صحبت کرد؟ چرا دست از الواتید ور نمیداری؟ چرا نمیای مثل خودمان بچسمی به کار کاسمی؟ ناسلامتی نصف اون کارخونه مال خودته؟ چرا فکر آیندت نیستی؟ چرا متصل اون مادر طفل معصومو میچسمونی؟ آخه چرا آدم نمیشی؟ اولا سرم داد نکش، اینجا بیمارستانه، از خانوم یاد بگی. دوما من قابل سر نمیخوام، هر کاریم عشقم باشه میکنم. سوما موتور سوار میشم، عرق میخورم، الواتی میرم، قمار میکنم، هیچکی هم نمیتونه جلودارم باشه. چهارم اگه یه رفه دیگه به پروپای من بپیچی، در اون کارخونه رو میبندم. میبینی که میتونم. هم مرتکب عملی نشو که اون رو سگم بالا بیا. یعنیم دیگه شفاف شدی. آره اما باید ختم کلامو وسط بگم. تو این یکی دو روزه که اینجایی خوب فکراتو بکن. اگه بیای بیرون و وضعت مثل سابق باشه، وضع من دیگه عوض میشه. پس تا وضعتو نریختم به هم، وضع خودتو شفاف کن. چقدرم وضع میکنی؟ هداش فرد صبح اول وقت سهمیه این ماه کارخونه رو بده واسم بیارم. به حق حق که خیلی پر روی. هرچی باشی داشتی کری بابا. سلام. سلام آقا ماشاءالله. تو اینجا چیکار میکنی؟ والا بنده از کارخانه آمدم آقا بتن. شنیدم رفتیم بیمارستان، خانم جان میخواست بیاد اونجا، من مجبور شدم به منم پیش کی میاد. خوب کاری کردی نیوردی. خب بگو ببینم چی شد. نور کریم جون توی؟ دست داری چی شد ننه؟ بچم چیش بود؟ بچمو چی کارش کرد؟ بچم نره، بچم نیفته، بچم نمیره، همش تقصیر توه ننه. از بس روز بارش آوردی این سگ هرزه مرض شده. هر دفعه اومدم یه چیزی بهش بگم زدی تو زوقم. بچه هست ولش کن، بابا نداره ولش کن، آبچی نداره ولش کن. یه ولش کردم که اینجوری وحشی و پر رو دار اومده. وحشی کدومه ننه؟ بچم به اون خوبی مگه چی کار میکنه؟ همه چی رو ریخته به هم. این از خونه، اون از کارخونه. نه کارم دستمه، نه بارم دوشمه. یه پام کارخونه است، یه پام کلانتری، یه پام بیمارستان. ببینم کریم آقا، تو مگه سه تا پا داری قربان؟ تو دیگه خفه شو، خفه! چوش باید یه فکر بکنیم ننه. اینطوری نمیشه. میگی چی کار کنم؟ جوونه، جاهله. اگه نمیره دنبال کار، مال اینه که دستنگ نیست، لنگ پول نیست. بعده که به کوری چشم حسودا صفرمون پر و احتیاج به نون درا داریم. آره خیلی بده ننه، خیلی بده. این دفعه دیگه میدونم باهاش چی کار کنم. اگه برو نیاد میزنم. چی گفتی؟ قربان دهنه جانم، ماشاءالله رسم میگی. آره میزنمش، بدجوری هم میزنمش. قربان دهنه بزنم چی که خون دماغ باشه. میخوای آخر عمری دق مرگم کنی؟ پروای خاک آقام، اگه بخوای نن من غریبم دراری و خودتو بندازی وسط، واسه همیشه از اینجا میرم. منم میرم. آخه مادر جون اون یه بچه هست. حالی که گفتم برو شام آورده بیار، برو یه چیزی بیار کوف کنی. خودت خیر. حالا تو برو شام بیار، خیر شرش گردن من، خودم میزنمش.
میگفتن سه شنبه مرخصش میکنم. صبح اول وقت میری بیمارستان. برم بزنمش؟ نه گوش کن، ماشینشو واسش میبری که بفهمه کلکی تو کار نیست. من تو کارخونه منتظرتون. اگه اومد که دست خوش داری، اگه نیومد بزنمش دی؟ یه دقیقه ساکت شو گوش کن ببین چی میگم. اگه نیومد دنبالش میری، شیش دنگ حواستو جفت جور میکنی، ببینی کجا میره، با کی دمخوره، چی کار میکنه. اگه گمش کنی پوست از کلت میکنم. آخه من که پلیس نیستم. درست اخه به من میگه کنم با ولی من پلیس نیستم. همین که گفتم قبل از این ما بچه چطوری اخکالم با بانه تو با ببینم تو چند تا تلفن شهرستانم داشتی که بسر ها؟ آره 5-6 ساعتی با یه آبادانی جب میزدم. آخه شبا خوابم نمیبرد. نفهمیدم تو شبا خوابت نمیبره، باید با آبادان صحبت کنی. پس آمدین هتل دی نه بیمارستان. خجالت زده ایم آقا. نه قربان نراحت نمش، پول خودیت سهمیه این ما کارخانش دستن دو به تو برم. بله پس باقیش رد کن بیاد نگیرانم. کریم آقا توی کارخانه منتظرته. از این روز دیگه باید بریم سر کار. موام لادرزش نمیرد. ماشینم حاضر و آماده، تره تمیز وکسده دم داره. را بیو پریم ورمان تو برم. ولی آقا کلومبو با بیستین بهش خبر بده که داریم. چاش مخلصتم همین. اجازه سی تلفون بزنم خانم جان. قربان تو برم. خب یک و یک و یک، دو و دو و دو، سه و سه و سه و اینم چهارتا و اینم پنجوش. الو کریم آقا جان سلام. بله بله آقا ماشالله هستم. بله پولی بیمارستان دادم. از من تو سر حال داره بخودا. بله قربان تو برم الهی تصدقت. شما قربان کاری ندارید؟ ما تو هم ندیگه نیم ساعتی دیگه میایم اونجا تصدقت برم. چه دروغی دارم بگویم قربان تو برم الهی. جناب علی فرمایشی نداری؟ قربان تو هم من برم تصدقت. ای جف ماشین درست نمی کنن گاز نداده را بله. آیا ایکون از پرچم از این برمی میزه؟ بالاخره راضی شد؟ آره راضیش کرد. یه چیزی میخوام بگم عباس آقا. بگو. نمیخوام آزار تنها باشه. اگه اجازه بدین میفرستمش خونه نسرین. مگه اتفاقی افتاده؟ اتفاق که نه، اما این یارو پسر ابی خیلی دنبالش میاد. بفرست منتها سفارش کن هوای نسرین رو داشته باشه و تنهاش نذاره. بله خب. خداحافظ. دفعه دیگه کاری میکنم که واسه همیشه دومتو بذاری رو کوله تو گمشی. نه خواهی تو کوچیک کنی داداش، خودم از پسش برمیام. تو برو کنار. تو دیگه کی هستی؟ من برادرشم. چشمم روشن که بالاخره بزرگترین بچه پرو پیدا شد. بهتره تا ناکارش نکریم جمع جورش کنی و ببریش. من واسه همین اومدم اینجا. از هر کاری میخوای بکنی ببرش بیرون. نگران نشو بچه، فقط وایسی کنار. سلام علیک آقداش. آقداش چی شده؟ آقا مشار جن امر بفرما قربان تو برم.
هرچی خرابی بار اومد یادداشت کن تو بعدن حسابشو برسی. چشم بروی چشمان قشنگ من پسر خودنویس داری؟ نه غیرت نخواستم خودنویس گفتم بپر یعنی خودکار بیار ببینم بودو الان قربان. مثل که شوخیت گرفت آقاش. از همون وقتی که دنبال نش بابای خدا بیامرزمون گریه و شیون را انداخته بودی به خودم گفتم من برادر بزرگترم باید کاری کنم که این بچه هیچ وقت درد یتیمی رو حس نکنه. برادری کردی؟ واسه همین هر کاری دستم برمی اومد کردم. دست درد نکنه. هر چی خواستی در اختیارت گذاشتم. صاحب اختیاری؟ نذاشتم کسی از گل بالاتر بهت بگه. جرعتش نشته. آره خودم هم هیچ وقت دست رود بلند نکردم. حرمتت تو حفظ کردی. ولی مثل اینکه این یه کارم درست نبوده واسه همینم هم میخوام تلافی کنم. باید تربیتت میکردم. یعنی چی اقداش؟ یعنی اینکه میخوام بزنمت. این کارت خوب نیست داش. جلوی ناکستا کنفی داره. ممنونم جنم. تا الان چیزی نشکسه حواست جمع کنه ها. تو داشته بزرگتری کریم. یه کاری نکن روم بهت واز میشه. بابا تز شکستن سو تز سندلی ده تومن. چی رو ده تومن؟ سندلی دونه صد تومنه. فکر کردی اینقدر از اینه تو حیات ما ریخته پور چی میگی؟ میزه چهار نفره سی سر هشتا تومنه. هجن تو نمیخواستم داشت بی حرمتت کنه. تو مجبورم کردی. تو به خیالت رسیده دو سه روزی تو باشگاه به پر پایین به پر بالا کردی دیگه دنیا جلو دارت نیست ها؟ نیست تو خودت کله ای؟ از پاس تو یکی بر میزنم. من دیگه اکنون دارم حرف میزنم. بگیرم ها. گیر نکنم. بگیش بچم بشکن کریم آقا تو رو به خدا بسته دیگه کلکه بخیر یه پلتو بخیر. ایف که آخ کنم بابا دادت رسید. ای آقا داشت خوب کاری نکردی. چون از این به بچه بخواد چه نخواهی میزنم به سیما آخر. اگه پسر پروی آبرم بزنمش. یا آقا حساب ما چی میشه؟ بعد میفرستم. بله بعد گرم فروش. میتونستی بزن بزن بکنی خفه ببخشید. اینجوری هم نمیشه باید یه فکر دیگه این کرد. چرا نمیشه قربان؟ دو دفعه کتک بخورم مثل بچه آدم سرش میندازه پایین. این تنها راهشه. نه راهش این نبود. حداقل جلوی اونا نباید باهاش دعوا میکردن. از امروز دیگه بدتر میشه. مگه ندیدی چی میگفت؟ چی میگفت؟ کتک خورده بود هستی هم میگفت تو بیمیری. بیا بالا. میگه بچه فیلش کن اسلم بوده هر خانه تی دلش میخواد بخوند. چی کار داری عصب خودت دوام میکنی تو بمیری؟ نه باید یه فکر دیگه کرد. یه فکر اساسی. چی فکری؟ چطور زن بگیره؟ زن بگیرد اون؟ آره باید زن بگیره. فقط زنه که میتونه این جونور رو راست و ریز کنه. یه دختر نجیب خونه دار. یه کسی که زن زندگی باشه. زنی که چشم هم بذاری دو سه تا بچه بذاره رو دستش. دو سه تا بچه والا این دختره هنوز نیامده دوستی چی میذارن رو دست آدم فکرش نکن. ولی کو اون زن کو اون شیری زنی که بتوان افسر گردن این قطره چموش ببنده. گیر میاد آق موشا. کیه؟ گرل این کار به دست یه نفر وا میشه. کی؟ خاندایی؟ چی بگم آخه؟ تو درآمد چیزی نداری که میخوای زن بگیری. درآمد نمیخواد که نوکرتم. جوونی و خوشگلی میخواد که منم دارم. اگه خوشگلی داشت برو قزوین زن بگیر. آخه اینجوری که نمیشه برادر من زن گره. روی منو زمین ننداز آقا رسول.
دیگه همچین زنی گیرم نمیاد. دختره یه صورت داره، اینه پنجه آفتاب، قدش از هممون بلندتره، خجالتی، سربزیر، نجیب، باباشم که تو تیمچه هست و ازشم حسابی روبه راست. اگه شما بزرگتری کنی حتما رضایت میدم. خیلی خوب، آدرس خونه شو به دستی میرم سر وقتشون. قربون محبتت، اینم آدرس، دیگه سفارش نمیدم. باشی خیرم، باشی خیالت باید. در ضمن یه کاری چیزی هم از خود دست پا کن، به علکی خوشا زن نمیدن. سلام، بفرمایید. سلام آقا پاشر. بفرمایید آقا. بذارش رو میز. با کوفت. چه بد اخلاق. ببینم تو پاشری؟ با زبونتو گاز بگیر. باشو بیمورو به کارت برسن که اطفال نیومد که پده از سوخته، خجالتم نمیکشه. طرف کی بود دایی؟ زمونه خراب شده، مردم تا پشت لبشون سرد میشه، کمرشون هم رگ به رگ میشه. اتفاقا منم واسه مدام سراغت دایی. چی شده زرا غیرت اومدی دایی؟ نه بابا واسه خودم نیست، از ما دیگه آبی گرم نمیشه. ابی رو میخوام سرش بدم. چی ابی؟ آره دایی، این ابی زندگی رو به ما سر کرده، به هیچ سراتی مستقیم نیست، دیگه به اینجام رسیده، حالا دیگه فقط یه را مونده، باز زنش بدیم به هر قیمتی که کسی زنمون نمیشه. آخه چرا نمیشه؟ پول داره، جوونه، زرنگه، تیز و بزم که هست. خونمون گیزه، آتیش بکنه. خب ماره اینه که زن زن پیدا کردم، پیدا کردم، همین الان اینجا بود، الان حرفشی میزدین. راست میگه دایی، خودشه. چی رو خودشه؟ امانت و مردمه، مگه میشه به امانت خیانت کرد؟ چرا نمیشه؟ اتفاقا دختر نجیب و خانواده داری هم راست. چه میدونی؟ مگه دیدیش؟ بله خودی یارو میگفت لارو به گور پدرش خندید با تو. خیلی خوب، خیلی خوب، عصبانی نشو خانده ای. بینجا بینجا ببین خانده ای، تو که میخوای بری خواستگاری چه فرقی میخوره؟ میگه که چراغی که به مسجد رواز به چی گفتن آقا ماشاءالله تو بگو. چراغی که به مسجد حرام است به خانم حرام است. آسانی رو همین حساب دایی، دختره رو واسه ابی جورش کن. نو جاست همین جاست، من خسته شدم. آقا کوچه رو درست اومدیم، الان خود خونه رو پیدا می کنم. سر این کوچه بیمیره، چقدر ما باید رفت باریم. یه دقیقه حوصله کن آخه. خودشه همین، من تنه بزنم. بله همینه، اجازه بدین یه دور دیگه نگاه کنم. خودش زنگو بزن درش گل بگیرن، روی این بیسه بیچی ننمیشون. مال اینه که حاجیه ما متدین وگرنه نشونی درسته. زنگو بزن. من چرا برم زنگ بزنم آخه؟ خواهر شو زنگو بزن. تو هم رفتیم حرفی نزنی یا من خودم صحبت میکنم. با من چی مربوطه آقا دایی؟ چش حالا بیاییم من بایسا. اونم چش با فرماینم اونور شیطانی میگی بیم بویم آقا داییم. افرادو میگه احمد اونجا. بله سلام علیکم. علیکم سلام، با کی کار داری؟ ببخشید حاج آقا، تشریف دارم. حاج آقا کیه؟ به نظرم اومدن تیغه مسترا رو درست کنم. دست دارم. این ما رو عوضی گرفته، خیال میکنه من مغنی هستی. حداشا خب عوضی گرفته ده. مثل این که ما رو اشتباهی گرفتیم، ما در ما با حاج آقا کار داریم، برای یه امر خیلی خدمت رسیم. حاج آقا کیه؟ ما اینجا حاج آقا نداریم. نه مگه منزل حاج آقا سیفی اینجا نیست؟ نه خیر اینجا نیست، از اینجا رفتم خیلی وقته. دخت بگوره پدر هر چی مردم آزده. اون رود بیاد زن، خدا بگم چی کارت کنه کریم. ببین سر زوری ما رو به کجاها کشونده. بابا تقصیر اون بیچاره چیه؟ حالا قیافه تو با موقع نیشه بی اون اشتباه گرفته، چرا داد میزنی سر بیچاره؟ خفه شو با من نکن. یه دفعه دیگم به من بگه آقده یه انچی میزنم تو دهنت که دندوناتو قورت بدی، فهمیدی؟ بله. کلبیت داری؟ نه خیر، فندک دارم. روشن کن. گاز نداره. خب گاز نداره برای برو یه دفعه دیگه زنگو بزن. من با گور آبا اجداد من بخندم یه دفعه برم زنگ بزنم. یعنی چه؟ فباس چی دو دنبال من اومده؟ بانده راننده هم قربان درواکون که نیستم. من چرا باید برم درواکون برای راننده که آبا بزن؟ شاید یکی دیگه بیاد که زبون آدمیزاد سرش بشه، شاید یکی دیگه بیاد. آخه من چرا برم آقا دایی؟ برو تا گفتی نشدم. یه سیگار من بده. گوشت؟ خدایا با امید خودت ما را شر شیطان اخش. ببخشید تصادف شد، سلام عرض کردم قربان. چی آقا کی هستی؟ چی میخوای؟ من آدمم، با این آمدم. سلام عرض کردم خانم، ایشون راننده بنده است، من برای امر خیلی اینجا اومدم. برو ماشین بعد بیار سر کوچه. برو ماشین بعد. ماشین چی آقا؟ شما کی هستی؟ الان عرض میکنم خانم، بجو پسر ما را پایین خود سیان نفرست. ماشین ما اینجا بود. عرض کنم که کجا رفتین؟ خانم ببخشید، با اجازه میخواستم یه چند دقیقه وقتتون رو بگیرم. ده خجالت بکش آقا، برو دنبال کارت. فکر میکنم براتون سوء تفاهم شده، در حالی که من میخوام. پناه بر خدا، آخه پیر مرد تو جای پدر منی. اتفاقا شما هم جای دختر منی، پس نگرانی سرکار علیه در این مورد بی اساسه.
خب بفهمیم ببینم چی میخواییم بگی. خیلی ممنون. باید بگم امر خیلی در پیشه، اما اینجا و به این صورت که نمیشه بگم. بفرمایید اتومبیل هست، هم شما رو میرسونیم به مقصد و هم سب قراریزم براتون روشن میشه. مسیرتون کدوم طرفی؟ شما تغییر مسیر بفرمایید. بله مربان، بله فرقی برای ما نداره چون ما همیشه علافی. من باید برم بیمارستان رضاشاه کبیر، یه مریض دارن که حالش بده، اگه محبت کنیم ممنون میشم. خدا شفاش بده. حس از این خیابونای فرعی برو که یه خودم زودتر برسیم. من اشلی رو بده. خب نگفتین راجع به چی میخواستیم با هم صحبت کنیم؟ راستش شاید بهتر بود ما اول خدمت حاج آقا میرسیدیم، ولی فکر کردم امروز روز زن و مرد با هم تفاوتی ندارن، به خصوص دختر نجیب و آگاهی مثل شما شاید بهتر از آدمای پا به زن گذاشته‌ای مثل بنده بتونه تصمیم بگیره. متوجه نشدم راجع به چی باید تصمیم بگیره. البته بنده حتما بعد از ادامه صحبتمون خدمت حاج آقا میرسم. بله حاج آقا. حاج آقا سیفی رو عرض میکنم، پدر تو. پدر من؟ من پدرم 20 سال پیش عمرشو داده به شما. یعنی چی؟ مگه شما دختر حاج آقا سیفی نیستی؟ نه قربونتون برم، من تو اون خونه مستاجرم. شما مثل اینکه عوضی گرفتی. عجب، واقعا همه جوری گندشه در آوردی آقا دایی. تو خرمشو دیگه میبینم چی کار باید بکنم. پس شما دختر حاج آقا سیفی نیستی؟ گفتم که نه، اگرم بخوایم میتونم همینجا پیاده بشم. نه آخه ما تا مقصد میرسونیم تو. تون تار برو به سر. نم آخر را بره دیخه خورچن با فرمایید. خواهش میکنم با فرمایید. میبخشین ها واقعا شما بردن کردیم. خواهش میکنم. خداحافظ شما. خیلی خداحافظ شما. قربان شما برم من با خوده. آقا دایی میگم ماشالله عجب تیکهی بود به خدا، خیلی خوش دیده. اون چه شایزه تو درویش کن پس اینقدر دله نباش. ای بابا دایی جان شما چرا اینقدر سخگیری میکنی آخه؟ این که غریبه بود، یعنی آدم نباید غریبه، هر دید بسه نجب گرفتاری شده. اگر زد و پس برده زن ابی شد چی؟ یعنی چه این که طرف من بود بابا جان عجیب. فرق میکنه خوشگل نجیب تمام راه توی نخش بودن. خانمی از در روش میباری. آخه کسی که چیزی نمیدونه تو هم نباید بکریم حرفی بزنی. اگه معامله جوش نخورد که هیچ، اگه رضایت داد و کار از کار گذشت دیگه فرقی نمیکنه طرف کی باشه. سلام مامان. سلام مادر، حالت چطوره؟ الان آقای دکتر اینجا بود میگفت همین روزا چشمای من خوب میشه. مامان راست میگو؟ آره عزیزم راست میگی، تا دو هفته دیگه تو رو عملت میکنه. یعنی اون وقت میتونم تو رو ببینم مامان؟ معلومه که میتونی عزیز دلم. خیلی دلم میخواد تو رو ببینم. راستی مامان تو چه شکلی هستی؟ چند دفعه اینو میپرسی؟ من شکل تو هم. بابام چه شکلیه؟ ماما کجایی؟ چرا جوابمو نمی؟ ماما چی عزیزم؟ پرسیدم بابام چه شکلیه؟ خیلی دلم میخواد اونو ببینم، میتونم ببینم؟ نمیدونم. چرا مگه نگفتی وقتی چشم خوب شد بابامو ببینم؟ آره عزیزی دلم گفتم، ولی بابات هنوز سفره. یعنی این همه وقت بابا مثل این که ما رو دوست نداره؟ نه عزیزم اینطور نیست، اون خیلی ما رو دوست داره، خیلی زیاد. چرا از وقتی منو زاییدی رفته؟ چرا ما رو تنها گذاشته؟ من از گشنگی مردم، اقلی یه چیزی بودی من بخور. بخوری تو هم پسر، چرا دیگ میزنی؟ چشت به در باشه یه وقت نیاد بره. پس یه سیگار بودی بکش. خب شما بیماری. اونا دیگه برای آدم اون گوندی. یا لسون بسر باشه. یلا باشی نوشی. تو دوست باشی. هی بخور با من. دست باش خیلو. باشی روشن کن را بیاف. دست باچه نکن چشم. باید تعقیبش کنیم یه جای خلوت گیرش بیاریم، باهاش صحبت کنیم، اگه گمش کنیم پوست از کلت میکنم.
دهی من فکر نمی کنم عزیز زنن عبی گرم باشه. تو قرارت میکنی؟ خاندهی اشتباه نمی کنه. دیگه بهتر از این ممکن نگیرم اون بیاد. ولی آقا دهی تو گرسون دوست داره. نه دهی منم علی گرسون دوست داره. ما قرارت میکنی؟ نمیاد؟ سلام نسرین جو. سلام، چطوری؟ قربونت دیر قرار عملش کنم. پولش چی؟ هنوز چی؟ مگه عباس نگفته خرج عملو میده؟ چرا میده؟ اما به شرطی که من با اون باشم. خب مگه چی بشه؟ من اگه میخواستم خودمو بفروشم حال روزم این نبود. تو داری اشتباه میکنی. واسه عمل بچت هم که شده چی رو داره یه دستی به سر و گوشش بکشی؟ نمیتونم، من نمیتونم با اون باشم. یعنی نمیخوام باشم. تا امروز که بچه هم 7 سالشه خودمو نگه داشتم. خودمو نگه داشتم که همه زندگیم یه اتاق فکستنی و یه گیلیم پار است. من دمارتو خیلی عوض میخواستیم. سلام از مزاحم شدم. سلام مجدد حقیر رو بپذیم. اینا دیگه کی هست؟ خواهی جزه. آقا جون من که قبلا بهتون گفتم عوضی گرفتم. نه عوضی نگرفتم. من دختر حاج سیفی نیستم. این چه جوری باید بشه؟ میدونم میدونم. اما مد نظر من شما هستید. دختر هر کی میخواین باشین. مهم اینه که بنده شدیدن خدمتتون ارادت پیدا کردم به همین نمک کسن اون شما آقا دهی خنده ای ببخشید. بله به همین نمک قسم بنده نه مزاحمم نه میخوام سر نخی بنگ کنم. یعنی سن به بنده اختصال نمی کنی. قیافتون هم همینطور. بله چه بهتر. در هر حال بنده قصدم قصد خیره. به همین قبله قصدم. آقا دهی قبله از این بره قربان تو بره میلهی. خوش برو بیمون. تو قبله رفاسی گرفتی من برم بیرون؟ گفتم بیرون. خیلی خوب تلفن من در یه زنگی با من بسن کارت دارم. چون نگاهی میکنه ببخشید تصادف شد. اینو این نسرین خانم ما از خواهرزاده شما خوشش نیومد و نخواست باهاش ازدواج بکنه. اون وقت تکلیف چیه؟ والا تقاضا دارم به معنی بد ور نداریم. اما اینطور که بنده شاهد بودم مثل اینکه شما مریضی در بیمارستان دارید. خدا شفاش بده. با شما چه نسبتی داره؟ بله پدرش. بله پدرم. خدا شفاش بده. حتما احتیاج به دوا درمون چیزی داره. خب بله. عرض کنم که این واسه شروع کاره. اگه خارزاده ما رو به قلوبی قبول کردین که هرچی اون داره متعلق به شماست. اگرم نخواستین به جبران وقت تلف شدتون من شما رو راضی میکنم. ببر. پیشنهاد خوبیه. من از طرف ایشون اوکی میدم. به نظرم آپرکات زد. حواسم نبود ولی حال میدادم نه. بیا بگی بذار روش. اوه چه داغ نه. اب نداره بذار روش مادر بمونه تا ورمش بخواه. اب نداره یه خورده تعمل کن خوب میشه. سلام ننه. سلام. چی شده ننه؟ مثل اینکه خبراییه. اون خوش بچه دارن، منم دلم خوش بچه دارم. هی میگن پسر، هی میگن پسر. 100 تا دختر کور اگه داشتم تا حالا شوهر داده بودم. آخه واسه چی لب این بچه رو اینطوری کردی مادر؟ اگه درست نشه دفعه دیگه بدتر از اینش میکنم. میخوای ننه واسه یه قرص بیارم به نظرم چاییدی؟ چاییدم حالا کسای دیگه است ننه. گوشتم پاش شما بیار. نمیدونم چی بکنم خدا خودش بخیر. چیه بروسلی؟ باکس هم واسه ما درد سر شده. کسی هم جلو داره اون نی؟ یکم پیدا نمیشه کیسه بوکس ما بشه.
من. آقای الله سلام. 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 تمام شد. تمام. کجایی تو؟ تمام شد یه کاری مقا. تمام شد. yes. هم سلام آقای بیگن. سلام آقا کلمبو. چطوری؟ هی قربان تو برم بد نیستم. چی تموم شد؟ هیچی بابا، ورزش تا بکنم ما گوش شیطان کور عجب هیکلی با هم زدی بخوده. مثل که خبرهایه. انگار یه چیزی میخواستیم بگی نه؟ نیست، یه قدر بنده بدهکاری داشتم، آمدم بگویم بدهکاری بنده تمام شد، همه شده دادم و سلام نام. خوب کاری کردی. اگر من این چیز از صبح تا کدوم گوری رفته بودی؟ خیلی علفی کشیدم، ولی خیالت راحت باشه، کاره رو روبرا کردم، دختره رم دیدم. خب چطور بود؟ هیچی، خانم پیدا نمیشه. آقا داییم باش تمام حرفاش زد صحبتر با او کرد. فقط نتوانستیم قرارش بیزاریم. همین که گفتم فردا صبح اول وقت میری در خونه دختره. ماشالله عشق میکنی یا ننه ها؟ هزار ماشالله. یه وقت چشمون نزنی ننه. نه بهتره که چشم هرچی حسوده. بلندتر بگو بذار همه بشنفن. نه یه جلو یه وقت بس دیگه مادر، شیر تو بخور. دست درد نکنه ننه. مثل این که خسته شدی ننه. نه بابا تازه سر حال اومدم. مادر بهش بگو من یک کار و زندگی نداره که از خونه بیرون نمیره. بهش بگو هر وقت دلم بخواد میره به هیچ کم رفتی نداره. بهش بگو دست از این بچه بازی ها ورداره و به کار کاسبیش برسه. بهش بگو اینقدر به پر پا ما نپیچه. بهش بگو اون روی سگ منو بالا نیاره ننه. به فرض اگه بالا بیاد چطور میشه؟ وای شیر. فرمایش چی از جون خانم میخوان؟ به تا ایش ربطی نداره بابا کارو برس چی کن؟ نه بحاله داره شک! بابا ما نمیگه که داره یا نداره؟ اون رو کن! بابا داره چه؟ بیا سرکن! سرکن! دعواز شده اونجا رو نگاه کن! داری چه دیگه دارن هم بگره میزنن؟ یک کاره بکن سرکن جون! دنبال خانم افتاده بودن درسته؟ راست میگن سرکار، مزاحم هم شده بودن. شما کی هستی؟ بله دکتر ابراهیمی خوشبختم جناب سرکار. قربون شما آقای دکتر. همچنین اجازه بدید خانم براتون تاکسی بگیرم. نه سرکار جون، من خودم میرسونمشون. مثل اینکه حال خوبی ندارن. آره اینم هزار تومن بازم با چیه؟ فقط با 500 600 تومن خرج دوا درمونه این صورت بکنه. تو بی بخار آدمی، من باید جریمه اونو بدم. برو به کار تو. حالا رد کن اینو. دو و سی و اینم چهار پنج دیگه. حالا درست شد. بدم بدم. یالا سوردیم به خاک. بزنم که بخار پیدا کنه قلم بی پدر مادر. خب بریم سراغ ماموریت خود. خب الحمدلله برنامه عروسی به میونت و مبارکی جور شد. خواهش میکنم طورتون که نشده. نه بابا من اگه روزی یه دفعه دعوا نکنم امورتم نمیذاره. منظورتون چی؟ هیچی، من خیلی از حرفایی که میزنم همینطوریه، منظوری ندارم. اینو واسه بعدا میگم که خدای نکرده یه وقت سوء تفاهمی پیش نیاد. منظورتون از بعدها چی؟ اونم رو بی منظوری گفتم. اینو کی میگم؟ مثل که شما رو میشناختم. بله
آجیر کرده یه آدم تس فطرتن که چند ماه سایش رو انداخته رو زندگی. با اینکه میدونه من چجور دختریم ولی دست بردار نیست. از عجایبه، من نمیفهمم بعضی چرا انقدر چشم رو هم. باور کنیم من رو ناقوس مردم بیشتر حساسیت دارم تا رو ناقوس خودم. جدی؟ جون شما؟ شما احساسات قشنگی دارید. چه کنیم، ما هرچی میکشیم از این قلب رقیق و حساسیه که داریم نمیتونیم ببینیم کسی مزاحم یه زن تنها شده، علل خصوص که خوشگلم باشه. شرمندم میکنیم. نه والا جدی میگم. راستی گفتین اسمتون چیه؟ من هنوز چیزی نگفتم. راستم میگی، حواست باش. خب قصدم نداریم بگین، منظوری ندارم. اسمم نسرینه. خوشوقتم. اسم بندم ابیه، یعنی اصلش ابرامه، خودمونی ها به هم میگن ابی. شما که دیگه چشمونی خودمونی. ولی دکتر ابی اسم قشنگی نیست؟ دکتر ابی که با ولم کن، من سال هشتم مهندسی زبلیشنم از دانشگاه چنسلوانیا. خب حالا کجا داری میری؟ نمیدونم، همینطوره ناخودآگاه دارم میرم طرف چاتونگا. چطور مگه؟ آخه من باید برگردم خونه؟ امکان نداری جون شما، شما حالتون هیچ خوب نیست. من اگه شما رو تو این حال تنها بذارم یه دو سه هفته عذاب روحی دارم. اه آخه واسه چی؟ عاطفه خانم جون، عاطفه. وجدان منو فلجم کرده. الو سلام استو جون. آره خودمم. دیدم تو وضع آپارتمان در چاله. جنس که نه، ولی یه خانمی هم پامه. نه جونه تو مسعود، اونجوری که فکر میکنی نیست، دختر خوبیه. اون نمیدونم، شاید. آره آره ممکنه. خب پس کلی رو بذار زیر در. قربون تو برم، خدا حافظ. آخه ای خدا. اسکیوز می. آبی جود گرم شد. یکی رفقا بود، میخواست یک کاری واسش انجام بدم، پارتی میخواست. ای بابا پس با این حساب من موزه هم جاهم کدومه؟ میدونی بعضی وقت آدم بعد جوری توی یه چیزایی میمونه و نمیتونه تصمیم بگیره. مثلا چه چیزایی؟ خیلی چیزا. بگذاری راستی نگفتی این یارو که مزاحمته کیه؟ یه ژیگول خرپول. من تو برادر این نامزدی چیزی نداری که بالا در بیام؟ نه من کسی رو ندارم جز یه پدر پیر که تو بیمارستان بستری. برای این حساب کسی نیست ازت حمایت بکنه، نه؟ چی؟ نکنه میخوای استخدام بشی؟ خب چه بشه؟ من آدم اهل کاریم، مخصوصا اگه کارم رو دوست داشته بشه. خب اگه من کارتو نپسندم چی؟ یه داره واسات استاج کار میکنم، مطمئنم یه چند روزی که بگذره خودت رسمی میکنه. حقوق چی میشه؟ من نمیتونم از آتش بر بیام. نظری کار میکنم. دیگه چی میگه؟ باید عدم سوء پیشینم داشته باشی. این دیگه خیلی بد شد. میگم چطور داریم یه جای خلوت راجع به این قضیه حرف بزنیم؟ نه من باید برم بیمارستان. به سنگ خورد. سلامتی. بفرمین. خیلی ممنون. قربان شما. میگم چطوره بیام یه حال احوالی هم از بابات بگیرم؟ نه دیگه خیلی تو زحمت هستی. چون زحمتی؟ بعدش هم هر جا بخوای میرسونم. ممکنه باز لوشوش مزاحمت بشن. ببینم مگه تو کار و زندگی نداری؟ ده قرار شد کار ما همین باشه دیگه، ما این صحبتش نکردیم. من که هنوز استخدامت نکردم. خب پکه بیام سر کار. از فردا. کجا؟ همینجا. عدم سوء پیشینه چی؟ اونو دیگه بذار به عهده خودم، اگه تشخیص بد دادم عذرتو میخوام. خداحافظ. خوش اومدی. اختری علی جای داری داری را. چرا اینقدر مامانم دیر کرده؟ چرا نیومده؟ مثل اینکه گرفتاری داشته. الو آقا ماشالله هستم. گریم آقا تمام شدی، گریم آقا دنگارم رفتیم برخ.
بکش کنار. چیه میشنگی؟ یارو الان تلفن زد تا حالا با هم بودن. خب رفتن یه جایی نشستن یه چیزی با هم خوردن، دیل دادن، گلورم گرفتن، برای فردا هم با هم قرار گذاشتن هم دیگری ببینن. آقا جان تفلی ابی نمیدونه که این تو بمیری از اون تو بمیری آز. اگر همینجوری پیش برا نه تا چند وقتی دیگه یه دو سه تا بوزغالی میزنه بغلی ابی جان پیش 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 پیش. آره چه کیفی داره بود بودم. فقط باید نذاریم شبا بیرون بره، باید دوره ورشو جمع کنی. راست میگی؟ آخه چجوری؟ نمیدونم، باز یه رای گیر بیاریم. نمیگیم بیا بزنیمش چطوره؟ یخ کنی. دو ساعت تمام زحمت کشتم حالا میگی یخ کنی؟ اونم هوای بین گرمی؟ آره از این بالا داشتم نظاره میکردم، چه دنیای قشنگیه. بعضی وقت آدم چیزایی میبینه که شاخ در میاره. نسرین گدا بنوه سوار میشه. خوب نیست جلوی بچه این حرف رو نزن. کی بود؟ کی بود؟ همون که پیادت کرد. راننده شخصی بود، تاکسی گیرم نیومد، جلوی یه شخصی رو گرفتم. مثل اینکه با دسته کورا داری معامله میکنی. کار میدونی از کجا خرابه؟ خوشگلیت باعث شده که تا حالا کسی بهت کاری نداشته باشه، اما من بالاخره یه جای صورت قشمیه کار میخنم. برم کن، داری نفسم بند میاد، برم کن. مامان کجایی؟ چی کار میکنی؟ من اینجا عزیزی. چی شده مامان؟ امو عباس کجاست؟ همونجاست پسرم، دیگه میخواد بره. من حرف آخرمو میزنم، اگه وضع همینطوری پیش بره دیگه نواس رو من حساب بکنیم. اون وقته که خاطر خوابازی رو میذارم کنار رو به چهار میخ میکشمت. یه چیز دیگه، یه خورده بیشتر به فکر بچت باش، اون این شکلی ناراحته، زودتر باز عمل بشه. چی شده مامان؟ مامان تو سه شب اول حسابی ما رو پنچر کرد، شب چهارم یه هرتود کشیدم بیرون کوریا و خودم رو رسوندم بهش. تیرم به هدف خورد و فردا گرش زدم. خوشم میه اینجوری خوبه داداش، خواب تتمه شده بود. واسه خاطر من دست از همه چی کشید. تو شیش ماه اول همه جور امتحانش کردم، تو خیانت، تو رفاقت، تو دروغ گفتن و راست گفتن، تو بونه گرفتن و خونه دار بودن. مشکل تر از همه تو تحمل کردن و صبر داشتن. تو هیچ کدوم هم رفوزه نشد. وای کن عجب زن باصفایی بوده. خب تتمهش یواش یواش شکمش ازم بالا اومد. ای بابا. آره دیدم کار از کار گذشته، خواستم عقدش کنم و قال قضیه رو بکنم، اما قاپم بد نشست. بد نشست؟ آره بی گوز آوردم، توی دعوای پام کشیده شد وسط و رای زندون شدم. تو بنده؟ نه تو تهرون، اومده بودم کارم را سرویس کنم. خب تتمهش دیگه ندیدم هیچ وقت. از تو زندون واسش خیلی پیغون فرستادم، اما خبری ازش نشد. اصلا نمیدونم فهمید افتادم زندون یا نه. وقتی خلاص شدم یه راست رفتم تو بنده، اما بیفایده، فقط یادش مونده بود. هیچکی ازش سراغی نداشت، خیلی دنبالش گشتم، هنوزم دارم میگردم. حتما خیلی خوشگل بوده که تا حالا یادت نرفت. مشکلی و خوبیش دیگه واسه مهم نبود، فکرمون که تو شیکمش بود داره دیوونه میکنه. آره بی اینه که منو سوزونده، اینه که بعد این همه مدت هنوز وقتی خراب میشم یاد اون میفتم، یاد زنی که نگرفتمش، یاد بچه ای که ندیدمش. مرحبا برستون کاشتیم. کلمتی خوش نه بی جوانت تو ببینش یواش دره بینه خواب دیر وقت بی خیالش مار. خیلی حالا بشه بریم بگیریم بخواب. خواب رو بخواب شم شب نیا بدیده که ما اگه بدونی امرو با کی آشنا شده. حتمانی با یه زن. نه آره با یه زن. تو هر کجا میدونی کلمبا؟ خب معلومه دیگه، تو غیر زن با کی میتونی آشنا بشی؟ معلومتون بلنشه برو بگی بخواب. آره برم تو خودم باشم که با حال تره. آره یالی منم با حال تره. نه برم خودشی بلان کن. من
خودم میگم. خیلی خوب، شبت بخیر. برو. یا به من نمیدی کنم برو. وقتی بابا مرد داشتم جشو گرفت، اون برادر اینو در حق من تموم کرده، همه زندگیشو گوشته رو من. بعض وقتا به هم نق میزنه، اما حالا که فکر میکنم میبینم پاریم بیرا نمیگه. مگه اون چی میگه؟ این که من سر به هوا دنبال کار کاسبی نیستم، عشقیم، چی بگم، دادریم، همه گه چیزه دیگه. داداشت در مورد تو اشتباه میکنه، تو پسر خوبی هستی، تو خیلی با صفا و پاکی. من تو این مدت، تو این چند روز خیلی به تو فکر کردم، خیلی زیاد. تو خیلی خوبی ابی، اینو جدی میگم. راست شو بخواهی نمیدونم چه جوابی باز بهت بدم، بگم مرسی، متشکرم، قربون شما، نوکرتم. نمیدونم چی باز بگم که تو کلاس تو بشه. هر کدومشو بگی خوبه. من نوکرتم. خیلی خوشگلی، چشت یه حالا مره، نمیدونم چه حالی، اما وقتی بهشون نگاه میکنم حس میکنم داغ میشه. من لبم به خیلی چیزا وا نمیشه، هر کلمه که میخوام بگم تو گلوم خوش میشه. تو مال چیه؟ میگم پاشو یه خورده را بری. راستی تو چرا تو حالا شوهر نکردی؟ سلام نشنفتی؟ پرسینم چرا تو حالا شوهر نمیذارم بکشه؟ رو هوا میقاپن و میکشنش خونه شوهر. خب شاید دلیلش اینه که من خوشگل نیستم. سیاکار داری دست هم میندازی؟ نه نه جدی میگم. نسرین چی؟ زن من میشی؟ فکر نمی کنی که بریم بهتر باشه؟ خیلی دیره. همین حجب حیاته که منو دیوونه کرده. اما بالاخره باید جوابمو بدی. ولی یه روز دیگه میدی، من تصمیممو گرفتم. همه عالم عالم میدونم من چه آدم لجبازی هستم. چیزی که بند کنم تا به دست نیارمش ولکن معامله. از همین حالا روش حساب کن، چون ول کنت نیستم. با من کار داشتیم کریم آقا؟ بله. بفرمی. اسم من عباسه، به این میگن عباس شطوری، چون خیلی بدکینم، آدم بیرایی نیستم، میرسه با زیر پامم قرصه، اما جلو یه مرد خاکی هم و کوچیکشم. بری سر اصلش خیلی بهتره. مشکل چی؟ قرص، یه نفر پا گذاشته رو دم ما و یکی از آرتیستای کافه ما رو که خیلی هم نور چشمیه غور زده و تو گوشش چیزهایی خونده که حسابی کاربار ما رو ریخته به هم. اگه جیای من بودی چی کار میکردی؟ دومشو قیچی میکرد. الحق که آدم درستی هستی. منم همین خیال رو داشتم، اما وقتی دیدم پای شما وسط خواستم واگذار کنم به خودت. داداشته ابی؟ یعنیم اسمش همینه که گفتی، شنفتم آدم بدقلقی و خودت هم ازش شکاری. فکر کنم داری اشتباه میکنی. ابی میخواد زن بگیره، خیلی وقته که دوری حرف رو خیت کشیده. خب لابد همین عباسی ما رو میخواد بگیره دیگه. عباس، جلوی اون دهانتو بگیر، ازش چرت بیرون نیاد. این درست‌ترین حرفیه که به عمرم زدم، اون بهش گفته میخواد بگیرتش. دروغ و راستش به شما مربوطه که بزرگشی و غیرت و عزتت گنده‌تر از این حرفاست. اما چیزی که به من مربوطه اینه که پاشو از تو کفش ما بکشه بیرون و دور و بر این زنو خیت بکشه. احترامت واجب، تا فردا ازت میخوام وضعشو روشن کنی. از فردا به بعدم اگه دمپر زن آفتابی بشه از ما یکی دیگه انتظاری نشته باش. اینم آدرس دکه ماست، میتونی شب زنکو ببینیش و باش حرف بزنی. لطفت واینده. دوست دارم شام نخورده بیا. ده اونجا. ای ول
چشمان گل نار لبهم گل نار اما دل دیوونه بشت تو بیدار ای والا ای والا به چشمی که تو داری دنیا رو آدم میبینه تو آینه ای والا به اون طرز نگاهه لرزنده قلب و توی سینه توی خواب و تو بیداری توی مستی و هوشیاری در فکر تو والا اما که خبر داری ای والا والا ای والا به بازی زمونه که هر کی عاشق بیهم دبونه ای والا به راه و رسم دنیا که آدم لبه آتش میمونه چشمان گله مخدار لبهم گله نار اما دل دیونه از عشق تو بیدار ای والا بس برو تو صورت خونه الان اونجاست فقط اسمی از من نیاور نه خیالت راحت باشه راش از این ور وامیسی تا من بیام ها آره زودتر تمومش کن همین الان چی داری میگی نصره؟ تو 7 سال کجا بودی؟ وقتی صبح تا شب، شب تا صبح چشام به در مونده بود و قلبم مثل یک کفتر بچه پرپر میزد تو کجا بودی؟ وقتی تشنه و گشنه پیش هر کس و ناکسی رو انداختم و رو نمیدیدم تو کجا بودی؟ وقتی شکمم بالا اومده بود و جایی رو نداشتم که بچه‌مو به دنیا بیارم تو کجا بودی؟ من افتاده بودم حبس وسط پیغون فرستادم دنبالت گشتم بی چیزاست که باید بهت بگم فقط بهم بگو اون بچه پسر بود دختر بود الان کجاست؟ دستت بهش نمیرسه هیچ وقت پس زنده هست ها؟ نه اون بچه که تو حرفشو میزنی خیلی وقت مرده از اینکه تو رفتی اینه که هست 7 سال تمام تو نکبری مثل یه سگ به دندون گرفتمش تا به اینجا رسید غیر از این نمیتونه باشه اینو قبول دارم اون بچت نصری از عشق بچه تو هم بوده کریم از عشقت ولی من ازش خبر ندارم ندیدمش دیگه من تحملم زیاده 7 ساله که منتظر موندم بازم میمونم چون جفتتون رو دوست دارم فقط یه چیزی رو میخوام باها تموم کنم دورور ابی رو باید خیت بکشی چی گفتی؟ اون برادر منه ابی؟ آره نصری ابی برادرمه من میدونم تو تا حالا واسه چی باهاش سر کردی واسه پول من این پولو بهت میدم هر چقدر که بخوای فقط پا تو از زندگیش بکش بیرون اگه من بخواد این کارو میکنم تو که اونو دوستش نداری داری دیگه برام فرقی نمیکنه تو زن من هستی بودم من نمیذارم نصری نمیذارم یه همچین اتفاقی بیفته اگه میتونه بهش بگو من کیم و چی کارم بگو ازت یه بچه دارم بگو 6 ماه با هم توی یه سفره دست بردیم و توی یه اتاق نفس کشیدیم بهش بگو میدونی که نمیتونم اینا رو بهش بگم پس دیگه حرفشم نزن اون یه بچه هست مثل یه بچه پاک و معصومه نمیدونه چی کار داره میکنه تو اونو درست نمیشناسیش شاید ولی یه چیزی رو مطمئنم ای بی کسی نیست که یه بچه تو شکمم بره دیگه هم بر نگرده زنگ گرفتن چی؟ به هم میاد زن بگیرم
یعنی حرفایی که میزنی راسته، جون مادر راست میگی؟ آره نه نه، همش راست. یعنی تو تا چند روز دیگه عروس میاری توی خونه؟ عروس نه، حالش هم میدونستم این تویی که روز ویدا میکنی. تو را یه زنگ دیگه به داشت کریم بزن. این وقت شب که کار خونی نیست، برگشته باشه، آخر ساله، حساب کتاباش زیاده، دیگه طاقت دلم به تا خورد، پنش نای کرده دم دلت برم الهی مادر. آخش وای چه حلال زاده این مادر. سلام. سلام. سلام داشت کریم. سلام بیبی جون. کجایی بابا؟ بچم از سر شب تالا دل تو دلش نیست، یه نگاه به دره، یه نگاش به ساعت. خود منم همین. از کی تا را من قد عزیز شدم؟ ای ولداشی، تو بزرگ مایی، ولی نعمت مایی. راستش چجوری بگم، چه فرمی بگم؟ بگو نمیگه، بگو دیگه. ادو میخواد زن بگیره. زن بگیره؟ آره داشی. ببین اینو میدونم که واسه تو افته، من زودتر از تو زن بگیرم، ولی اینم میدونم که تو انقل لوتی گیری تو آستینت هست که را بدی ما سر سامون بگیریم و آدم بشی، همون چیزی که همیشه میخواستی. چی انگاه خوشحال نشدی داشی؟ اسمش نسرینه. آره مگه میشتیش؟ اون دختر به درد ما نمیخوره. وای تو داری راجبه کی حرف میزنی؟ کی داری میگی کریم؟ اون دختر با خانواده ما جور نیست. دختر های سیفی با اون همه حسن و محاسن که ایبه میگه که تو با خانواده ما جور نیست؟ اون دختر های سیفی نیست. نه باشه، من که واسه خاطر باباش نمیخوام بگیرمش. اون دختری نیست که مادر بتونه قبولش کنه. اینو باید خودش بگه نه تو. اون اصلا دختر نیست. کریم! وقتی دوره برای اون حرف میزنی حرفتو مزه مزه کن، باید بزن. مزه مزه کردم ابی، خیلی تلخه. من تو همین نیم ساعت پیش باش حرف میزدم، اون توی کافه هست، اون رقاص که کافه هست. دروغه. اون یه قاپه کنه، میتونی خودت ببینی، با هم میریم اونجا، اون میاد واسمون میخونه، واسمون میرخصه. اگه در کیسه رو شور بدیم، میاد سر میزمون میگه و میخنده. راست میگم ابی، اگه بخوای میریم پیشش. میخوای؟ میخوای؟ گفتم میخوای؟ هر جور فکر میکنم. من میرم تو اتاق خودم و هم روبرو نشیم بهتره. باشه. بفرمایین تو، بهشون گفتم. بفرمایین. بیرین خانم جو، خواب که نبودن؟ نه خیر. سلام. سلام. این وقت شب اینجا چی کار میکنی؟ باید حرف دارم. شام خوردی؟ اون یه چیزایی میگفت. چی؟ میگفت که تو شبا تو یه کافه میرخصی. راسته؟ بدی نیستم. من هیچ چی نیستم جز کسی که از همه کس رونده و از همه جا مونده است. شبا واسه چندرق از خودمو بزک میکنم و جلوی مش مست و پاتیل قر میدم. اگرم مجبور بشم میرم سر میزشون میشنم و باشون میگم میخندم. آره؟ چی مجبورت میکنه؟ بچم. من تو اون مریض خونه یه بچه کور دارم، بچه ای که هیچ وقت پدری بالای سرش نبوده. آره این منم، اینم زندگیمه، اونم کار. حالا که بس فرق داره. واسه من نه، واسه من تو همونی هستی که بودی. من اگه پا تو اون خونه بذارم همه چی از هم میپاشه، مادرت، برادرت. من با یه بچه کور با یه اسم بد واسه اونا هیچی نمیارم. این منم که میخوام با تو زندگی کنم، نه مادر و داداشم. ایبی تو مطمئنی که منو میخوای؟ من به خیلی تا حالا گفتم دوستشون دارم، خیلی واقعا. وقتی میگفتم نه دستم لرزیده، نه رو پیشونیم عرق نشسته، نه خودم رو گم کردم. اما هر دفعه که خواستم اینو به تو بگم، دست و دلم لرزی، رو صورتم عرق نشسته. میگم فهمیدم این دفعه راست راستی یکی رو میخوام. اگه نمیخواستمت، اگه مطمئن نبودم، حتما تو خیلی زودتر بهت گفته بودم میخوامت. بچم چی؟ اسم بچه چیه؟ اسمش سعید. اون رو تو خیلی حساب میکنه، پس دیگه منتظرش نذار، همین فردا عملش میکنه. ایوی حالا دیگه اون بابا داره، بهت قول میدم مثل بابا.
تازه ریزمی؟ میگم ما با سقا بهتر نیست همه جا ناکارش کنیم و قال قضیه رو بکنیم. چیه نکنه میترسی؟ این حرف رو چیه با سقا؟ هرچی شما بگی. زبی بچه پرداری با سقا حالا میبینی کتا بکن. فکر هیچی رو نکن همه شی درست میشه انشالله. بهت خوال میده. شب بخیر. شبتان بخیر. داره میاد رازه شد بکش پرده به پروش بکشم نازم پره نازم عوی کنی گرشتان یاد بیدن تو آی مردم ندارم سرسته منو کاش کمک کنید منو تقصیر من چیه دایی؟ دیدم ریش و قیچی دست منه اومدم یه کاری کنم که تو راضی باشی. زمونه عوض شده دیگه دایی. آدم او هزار جور دوز و کلک هنگونه نیست که بشه به شرط چاقو سوهاش کنی. یه دفعه میبینی مثل این دختره تو زرد از آب در بیان. من قسم ثواب بود که کباب شدم. نه دایی این منم که دارم کباب میشم. میدونی طرف کیه؟ کیه؟ زنیه که چند سال پیش در با من بوده. ازش یه بچه دارم. یا موسف نجفه. آره دایی واسه همینی که موندم چی به این پسره بگم. اونم حسابی خراب نسرین شده. خود دختره چی میگه؟ اون رو قیس افتاده و میخواد زنش بشه. به خیال خودش داره اینجوری تقاس در به دریاشو از من میگیره. ببی هم از همه جا بی خبر پاشه تو یه کفش کرده. نمیدونم چیکار کنم دایی. این قضیه بو خون داره کریم. خیلی باید حواستو جمع کنی. خودم هم از همینش میترسم اما نمیتونم. الو. آره وصلش کن. برای خودم هم تو این اتا چرا تو این اتا؟ چرا شاید چرا سربان بکن برو تو شکرین. سلام بی زیاد تون نکشه باید ببرمش داد چهر سرکا چهکره سرکا چهکرم بسی با عباس دعوا کردی؟ نه من دعوا نکردم اونا به هم بند کردن. یعنی از قبل کلکش چیده بودم. حدسشو میزدم بگیم کلک زدم داشتی واسم پا پوش دوختن. تو خودت منو خوب میشنستی. من آدمی نیستم که دست به چاقو ببرم حتی اگه زورم نرسه. در حال این نفر تو حشر افتادی بی کارت خیلی بیخته. اینو میدونم اما تو درستش میکنی. تو نمیذاری من زندون برم. لذتشو نمیگیری مثل همیشه. این دفعه با همیشه فرق داره. تو رو بد کسی دست گذاشتی باز دورش خیب بکشی. چه داره میگی کرم جان؟ من اونو دوستش دارم میخوام بگیرمش. میگه بچه داره. اینو میدونم. دیشب همه چی رو بسم گفت. گفت واسه خاطر بچهشی که مجبوره تو کافه کار کنه. آخه میدونی بچه اون کوره. پدر بچه‌ام از اون ناکسای بی‌معرفتی بوده که سر به زنگا زده به چاک. دیشب تو حالا بیشتر ازش خوشم اومده داشتی به خدا. من میدونستم نسرین زنی نی که ذاتن با کافه و اینجور چیزا جور دارم. من اونو میگیرمش. این کارت خیلی نپخته سوی. بیشتر فکر کن تو دیگه بچه نیستی. اصلا از کجا معلوم که اون تو رو دوست داشته باشه؟ از کجا معلوم که چشش به پول تو نباشه؟ اشتباه میکنی داداش. ما دیگه انقدر دنیا دیده او انقدر خوشگلی و برارو داره که اگه دنبال پول باشه با یه چشمک تا خرخره اسکناس به پاش میریزن. او اهل این حرفا نی. میخواست زندگی داشته باشه با یه آدم حسابی. پس همینم منو انتخاب کرده. پس میخواد زنت بشه. آره آره دیشب همه چیز رو با هم تموم کردیم. فقط مونده که تو پا پیش بذاری و کمکم کنی. میخوام همین امروز بری سراغ عباس. هم رضایتشونو بگیری همین که ازش بخوای دیگه کاری به کار نسرین نداشته باشه. من نمیخوام تو زندون بمونم چون باز چشای اون بچه رو خوب کنم. اون احتیاج به عمل داره. باشه دلش شریم تو داستان باشه. باشه بیا بریم.
فایده ای نداره دایی، اون عوض نمیشه. شده مثل بچه هایی که چیزی رو بهانه میکنن. هرچی سعی کردم نتیجه ای نگرفتم. فقط مونده که همه چی رو بهش بگم که اونم هم بر نمیاد. تازه ازم خواسته که کمکش کنم از زندون خلاص بشه. فقط یه را مونده بمونه. اگه یه مدت اون تو بمونه خود به خود سرد میشه. دخترم که میگی رو قیز تو بهش گفته که دوستش داره. پس اونم بعد از یه مدتی آروم میشه. میشه همون آدمی که هر روز اول رفتیم سراغش. تا اون موقع ابی هم تو زندون همه چی از سرش میپره. یعنی بذارم اون تو بمونه؟ واسه خاطر خودشم که شده باید این کارو بکنی. منم بهش سر میزنم و باهاش حرف میزنم. سعی میکنم حال هواشو به کلی عوض کنم. دایی میدونی که من اونو خیلی دوستش دارم. نمیخوام چیزی که مال اونو ازش بگیرم. اصل این که مال اون نیست. تو حالا دیگه باید فکر خودت باشی. بس دیگه با خودتو آزار نده. فکر عشقی باش که بعد از 7 سال پیداش کردی. برو سراغش. حالا دیگه وقتشه که جبران کنی. اون تو یه بچه داره. حاضره خانوم؟ خونه نمیرم. هر جا بخوان بریم من میرسونمتون. با تاکسی میرم. نمیشه. عباس آقا گفته هر جا که بخواییم بریم برسونمتون. گفته نذارم تنها باشیم. خب بهش بگو من نیومدم. اینو از من قبول نمیکنه. ببین بهش بگو کریم بردش. اینو حتما قبول میکنه. چادر تو برده بریم. لازم نیست شما زحمت بکشید. ماشین روشن کنم. تا واسه خودت در سر درست نکردی خربتش کن آخ کریم. منظور بنده رو که فهمیدی نه؟ بله قربان فهمیدم. چادر تو برده بری. اون دفعه هم همینطوری شروع شد، یادته؟ اون دفعه هم هیچی نمیگفتی. سرتو دعوا کردم، هیچی نگفتی. سوار ماشینم کردمت، هیچی نگفتی. رفتیم یه جا نشستیم و کلی برات حرف زدم، بازم هیچی نگفتی. درست مثل حالا. انگار همه چی داره از اول شروع میشه نسرین. نه؟ منو برسون خونم. یادته؟ بعضی وقتا خیال میکنم یه خواب بود یا شایدم یه کابوس، اما هرچی بود خیلی قشنگ بود، خیلی قشنگ. من هنوزم دوست دارم، خیلی از اون وقتا بیشتر. تمام این مدت دلم هوای تو رو داشت، واسه همینم نتونستم زن بگیرم، اصلا نتونستم مهر کسی رو تو دلم جا بدم. از تو زندون خیلی برات پیغام فرستادم اما خبری نشد. وقتی که آزاد شدم کلی دنبالت گشتم. تو بندر دیگه همه منو شناخته بودن. شوفرهای جاده میگفتن این کریم آخرش دیوونه میشه و میزنه بیابون. آره نسرین، کلی در به دری کشیدم به خاطر تو. دست از همه چی شستم. به یه زندگی سود و کور و بی امید تن دادم. اما حالا خوشحالم، خوشحالم که تو رو پیدا کردم. مادر بچه هم چی شد آقای دکتر؟ وضعش خوبه، بگید اتاق عمل حاضر بکنم. سلام آقای دکتر. سلام خانم، خیلی به موقع اومدید. چطور آقای دکتر؟ میخوایم سعید عمل بکنیم تا 1 ساعت دیگه. آخه چطوری؟ یعنی منظورم اینه که پولش چی میشه؟ آقای که تو اتاق هستن ترتیب همه چی رو دادن، میگفتن از اقوام نزدیک شما هستن. بله بله آقای دکتر، خیلی متشکرم. پس شما تو بیمارستان تشریف داشته باشید. بسیار متشکرم. با اجازه.
ناراحت نباش، حتما کاری واسش پیش اومده، هرچه باشه دیگه پیداش میشه. سلام سعید جون. سلام مامان جون، چرا دیر اومدی؟ کجا بودی؟ من خیلی میترسم. بابا واسه چی عزیز دلم؟ میخوان من عمل کنن مامان، میترسم. نه ترس عزیزم، تو خوب میشی، دیگه میتونی همه جا رو ببینی. مامان چی عزیزم؟ قول دادی وقتی چشم خوب میشه بابامو میبینم، یادتی؟ چرا جواب نمیدی مامان؟ میبینمش مامان، میبینمش. آره سعید جون میبینیش. میدونستم تو زیر گلت نمیزنی. داشت تو نسرین رفتن شما، زبیرو فرستادم زاغشو بزنه، خبر داده تو موشهرم. یه چیزی رو توش موندن. چی؟ واسیر زرداری من به بیرون. من با تو دشمنی ندارم، اگه دیدی اون کلک رو جور کردم که بیفتی زندون، واسه این بود که نمیخواستم نسرین رو از دست بدم. اما حالا واسه فرق کرد. چه فرقی؟ این راسته بی، کلک من به آشت تموم شد. اون با این که میتونست تو رو از زندون خلاص کنه نکرد، واسه این که با نسرین قاطی شده. اولین و آخرینم، رفتنت یادم نیست، لحظه شکستن بغض و به خاطر ندارم. چی میگی؟ صبر کنم تو هوا تاریک بشه یا همینجا الان قال قضیه رو بکنم؟ کریم نواست داریش بشه. من به اون کاری ندارم، ولی اگه بخواد تو رومون واسه ناچار میشم. کار به اونجا نواست بکشه. خواه و ناخواه میکشم. ما حرفانه به هم زدیم عباس، طرف من نسرینه.
طرف منم نسرینه. آره طرف تو هم اونه. تو برکلکی از کریم از اون دور کن، باقیش با من. این شد یه چیز. قول میدی به کریم کاری نشته باشی؟ آره قول میدم. بیا جم بله برو، اگر من دی شمال آمدم برون پدر مادر آمدم زیاد گوش نده ماشال بچه گوش نشه واس بریم نهار بخوریم. میگم برم منم گروش نم بریم نهار بخوریم، باید بریم ماهی گوشی جم بخوریم دیگر بم بیتر. نه من اول گوش ماهی میخوام. این باباش یه دندست گوش ماهی میخوام، بزنم تو گوش ماهی. سلام آقا، سلام مامان بیرش بچه مردم چی زده بود؟ آقا بیرام بچه مردم چی زده بود؟ نمکن آقا چه نیم بچه بیرم؟ مامان بیرم نمکن آقا چی کار میکنی؟ برشا خفت کنم یا هر کاری بگم میکنم؟ هر کاری بگم میکنم. میری به اربابت میگی بچه سعی و سالم پیش عباس آقا، اگه بچه رو میخواد خودش باز به عرزور بیاد ببردش. ما تو قلعه خاکی هستیم، تو همین جاده هست، پیده کردنش مشکل نیست. بهش بگو عباس گفت اگه پلیس چیزی بفهمه دیگه چیش وقت چشمش به بچه نمیفته. فهمیدی چی گفت؟ فهمیدم برو گنشا. باریکالا دست مریضه. بوش که آدم رو کلافه میکنه، چه برسه به طعمش. اوه جان کریم. چی؟ دیشب تو خواب ابی رو دیدم. خب میگم رفتیم ترون بریم پیشش و همه چیزو بهش بگیم. حتما این کارو میکنم، نمیخواد نگران چیزی باشی. نمیدونم چرا دلم شور میزنه، همش فکر میکنم یه طوری میشه. تو وجدانت ناراحته، حس میکنی به ابی کلک زدی، در حالی که اینطور نیست. تو اون ماجرا تو گناهی نداشتی، من خودم باهاش حرف میزنم و همه چی رو واسش روشن میکنم. ابی بچه عاقلیه، بهت قول میدم همه چی درست بشه. خدا کنه، خدا کنه همینطور که میگی بشه. حتما میشه. پس سعید و موشال کشن، چرا نمیان نهار بخورن؟ هنوز نیومدن، تو ساحلم. یعنی چه؟ کریم آقا موشال. یا خدا باشم، چی شده؟ چی شده؟ کی زده دهت؟ سعید کو؟ وای چه بس من گیرم؟ وای خودم مرگم آدم من کجا بردنش؟ کجاست؟ حرف بسن ماشام، کجا بردن بچه رو؟ گفتن، گفتن اگه بچه رو میخوایی باید بری غل خاکی پشت رود خانه شو جده. گفتن اگه جان بچه رو دوست داری نباید کسی به مخصوص پولیس گفتن باید تنها بود. این معرفت ها تنها کس برش آمد به سر برسا. آزاد شدی؟ ای
من به خیلی تا حالا گفتم دوستشون دارم. خیلی راحت. وقتی گفتم نه دستم لرزیده، نه رو پیشونی مرق نشسته. اما هر دفعه که خواستم به تو بگم دست و دلم لرزی، رو صورتم عرق نشست، تنم داغ شد. واسه همینم فهمیدم این دفعه راست رسی یکی رو میخوام. یادته؟ گفتم یادته؟ آره یادمه، اما تو داری اشتباه میکنی امید. دیدی اون چرتره؟ فکر کردی من بچه‌مو حالا حالا ها تو حچلم، خواستی زودتر بار خواهی تو به من یه رایه یه شهر دیگه بشی. اینطور نیست ابی، بذار همه چی رو برات بگم. این چشم نخونده بودی، من تیز و بازتر از اونیم که تو بخوای به هم نارو بزنی. تمام راه فکر کردم. داریم تقدیری نداره، تو تو جلده شد. چی داری میگی ابی؟ به خدا اینطور نبوده. نه واسه خاطر کاری که با من کردی، واسه اینکه دعاشم از شرط خلاص کنم، واسه اینکه نظرم بلایی رو که سر من آوردی به روزگار اون بیاد. یه دقیقه به حرفم گوش بده، چرا به حرفای خاک پدرت گوش بده؟ بعد هر کاری دلت خواست بکن. اون نازن تر از اونی که اسم بابای منو به زبون گیر میکشم. آخه تو چرا نمیخوای بفهمی؟ من زن داداشتم، این مال حالا نیست، 7 ساله. داری دروغ میگی، این نمیتونه راست باشه. به خدا راست میگم، منو کریم بهت نارو نزدیم، اون پدر بچه منه. پس چرا این خودش هم نگفت؟ چی به تو بگه؟ چه جوری بگه؟ اون همه تلاشش اینه که تو سر براشی، حاضر همه زندگیشو بده که تو سر و سامون بگیری. اما اینجا پای ناموسش در میون بود، زنی که سالها دنبالش گشته، بچه‌ای که پسر اونه، چی میتونست به تو بگه؟ چی میتونست بگه؟ عباس میدونست؟ میدونست که تو زنیشی اون بچه مال اونه؟ آره میدونست، اون همه چی رو میدونست. من بهش گفته بودم که میدونست. چیکارش کنیم عباس آقا؟ خامونش دادین، از دو طرف بریزین روش. خامونش کنیم؟ عبا چاقو خفش کنین. بدرش کن بزن زمین. آخه بابا بریم. چرا مثل زنها داری در میری؟ مگه نخواستی که من تنها بیام؟ من تنها هم، بیا پایین. بهت گفته بودم اگه نکشی کنار ناکارت میکنم. حالا وقتشه، شروع کنین. Oh, my God.
آشه کجا داره می؟ که اذیتت کردم زن داشت تقصیر این نالوسیه که همه چی رو بسم نگفت حالا وقتی این حرفا نیست ابی داره ازت خون میره چرا داشت هست شاید وقت دیگه پیش تو نه خدا اون روز نهیه رو ابی جو گریه نکن کسی نواز چشایی تو رو گریون ببینه تو زن کریمی زن یه مرد هبی آخرش خیلی شیرین بود دادش خوشورم که گم شده تا گیر آوردی اون زن خوبیه